هم ویسی کار دیگه جایی حالا چیز دنیا چیز دیگه ویسی نتای فرمان خالی کنم پنجره با نمی سکو چه اندازه این آجر همین آجر باب نمی همین آجر باب نمی کمی آجر نه زور نیزم با سقف مثلا با ننگم با 65 زیش ننش خدایا 62 زیش ده نیست نوشتیم به 62 سکو نمیم برای بوده بادش کن واضح باید ای فرمان رو میادید که تا ما بیام هنه پورت کنید بیا دیرای برام چند سال آخری فکر بلند نبشینه ای بود جلوتر کار کنیم فعلا مرا مرمت
سر کاشی ریز Totro. تا از نبیات بده به همون
بلشیم ما بالا. کلیانه ما نه باید خوبه استاد فرامیه اصلا خشم میای ازای کیرم کاری کنم خیلی چند کلش موضوع آب شربت هم هست اگر یه مرتبه منش میاد خالی ناتر بیارم کنده نه باز زیتر پانا ای خدا شکر از اون موقع برخر نمیدی تا برخلو من اینا بالنگی لخود کردی منش یعنی با دقیقه بیان خدا بالنگی لخود
خاکستش یا این نشد مانایی Come که vai. Fark meriz mi? Vadi nestashar که مریض می‌دزدی. عقد آرامو بیده. من مخاط. نه شاخه است. بابا خاطر چه دور بده استاد روز کنی نشه جوری اوزن مثلا بیده به اوزن سکن تا رو نار بازی دیگه که بهتون زینه به زنیتر می خواست پیره بیاره خواست پیره من زینه بیاره شاید لامه تو واسه مقاله اومد نه لنگی خوبی به تاشو من نه رو بزن به سوماجر بزن به سین انا دیدم به تاشو آمدن دانه ها انا جوی داشت ترک جوی خیلی این پوشه دویدو لرا تو بدید نه خودمون دیگه همون روزه به اون نقشه تازه آخه جواسه چیه؟ ریزیش خواست بیاد کل نمیدونم زنه خواست گوشته پیله گپ بیاشتی از که ما متدا بیاد پیچی نه کار باید دو زدی تا نمیار بشه هر چنده پیلاری خواهم سرمادر که پیلاری میان باید تو من چه داره که پیلاشو بود خودی یا باید دیگه من رو تو بودی من الان نه